خب یکی علاقه شخصیم و اینکه تحصیلاتی که داشتم و بعد از اینکه یه مدت شروع کردم به کار کردن احساس کردم که دیگه این بخشی از وجود من نمیتونم که انجامش ندم و ادامه دادم. واقعیتش اینه که من همیشه حس میکنم که آرت همونطور که بهت گفتم یه بخشی از وجودم شده و خیلی درونیه، خیلی باعث آرامشم میشه، باعث میشه فکر نکنم و حس خیلی خوبی برام داره. نگاهم به آرت اینه و میتونم در واقع حرف بزنم با چیزایی رو که شاید من خودم شخصا یه ذره خجالتیم، شاید بتونم با آرتم بتونم حرف بزنم با بقیه. من از بچگی نقاشی رو خیلی دوست داشتم و بین فرما و رنگا بازی میکردم و فهمیدم که خیلی کانکت بین اینا رو خیلی راحت میتونم انجام بدم و ایبل بودم که این کار انجام بدم. یواش یواش منو به سمت آرت کشوند. آرت از نظر من اکسپرس کردن خود آدمه که بتونه ایموشنال و اون چیزی که تو قلبت داری بتونه اکسپرس کنی و بیننده بتونه متوجه بشه. I think being an artist is not necessarily doing something artistic. I mean, like painting, music, sculpture, etc. Being an artist is something about your attitude toward the life, yourself, and the world. I'm sure that since the beginning of the story, there have been numerous uncountable artists, hidden artists, that people around them never realized that they were artists. And those who have had this opportunity, this chance to bring their perspective to the appearance and do something artistic, they were or they are still just lucky. And if I'm considered as an artist, that I'm quite skeptical about that, maybe I'm one of those lucky people. I hold the Bachelor of Fine Art in my country, Iran. And specifically, we learned classical Persian painting, and I practiced for around 13 years doing classical painting, which is called miniature. بله، تحصیلات من تو زمینه هنر، دیپلمم رو تو گرافیک گرفتم در هنرستان و لیسانسم و فوق لیسانسم رو تصویرسازی خوندم و بعد هم که تحصیلاتم تموم شد زیر نظر چند تا استاد که توی ایران خیلی نامی و مشهور بودن دوره‌ای رو گذروندم. دبیرستان هنرستان میرفتم، یواش یواش میگم از بچگی گریجویلی رفتم به طرف آرت تا اینکه رفتم های اسکول توی هنرستان و بعد رفتم تهران برای رشته هنرهای تجسمی، اونجا درس خوندم و کارم هم نقش و نگارهای دوره صفوی بود موضوعش و بیشتر منو به اون سمت کشوند تا اینکه انقدر من اینو ادامه دادم که وقتی برگشتم به اصفهان اومدم توی کارهای مینیاتور و دانشگاه پردیس رفتم از کورس‌های اونجا استفاده کردم، چون تو نقش و نگاره ها و نقاشی‌های صفوی کار مینیاتور فرشور بود. خیلی خوبی داشت برای من، کمتر سختی داشت و چون که اولا که خیلی راحت بودم برای لنگویجم، اعتماد به نفس خیلی خوبی داشتم و درس میدادم، نمایشگاه شرکت میکردم، خیلی داشتم خوب رشد میکردم، تصمیم داشتم ادامه تحصیل بدم و تو نمایشگاه موزه‌های معاصر شرکت کردم در اصفهان و توی هنرستان منو هایر کردن برای تدریس همون نقاشی و طراحی و اینجور چیزا که دیگه کارم درست شد اومدم کانادا. آرتیست بودن همه جای دنیا به نظر من سختی‌های خودش داره و یه محدودیت‌های خودش رو.
توی کشور ما هم طبیعتا همینطوره. حالا من چون بیشتر سوژه هم زن هست و دلم میخواد زن رو نشون بدم توی کارهام، یه سری محدودیت‌ها به خاطر مذهبی که داریم و به خاطر شرایط اجتماعیمون مجبوریم که اون محدودیت‌های ما بیشتر میشه. The only barrier that I felt is language barrier, because it's not true that your art can talk about itself, but it's actually you as an artist that should express yourself and your art, explain your art through words to others. Then people would accept it or like it or not. I mean, it's very important to talk about your art. I didn't think that it would be before. In my opinion, previously, I mean, I was thinking that if you are doing art, so your art explain about itself. But now I realize that no, you should explain and you should express yourself actually. خب وقتی که مهاجرت کردم به اینجا سختیاش این بود که اول این که خب لنگویج بود، خیلی برام یه چیز هیوجی بود چون از زیرو اومدم، یه دفعه کارم درست شده اومدم و بعد بچه دار شدم با یه بچه پسر 6 ساله، بعدم یه بچه دوم اومد و دیگه چالش زندگی و خانواده و این چیزها رو داشتم، ولی در عین حال یواش یواش برای خودم آرتمو داشتم و تو کامیونیتی کلاسای خصوصی داشتم که کامیونیتی خیلی ساپورت میکردن تا اینکه من بعد از 5 سال تو تورنتو بودم موو کردم ساسکاتون و اینجا دیگه یواش یواش بهتر و بهتر شد همه چی. موانع اینجا خیلی زیاده به خاطر اینکه همون مشکلات کالچریه و زمان ندارم، چون که من باید چالش اینکامو دارم و اگر که خب یک اینکامی داشتم، وقتی نقاشی میکنی وقتی یه اینکامی برات بیاد خب تو این فیل امتی بودن رو نداری و خیلی راحت ساپورت داری و میری کار میکنی و 100% رشد میکنی. ولی خب این چالش رو دارم، نتورکینگ چالش رو هستش دیگه براتون بگم، اینکه کانکت نیستم با بقیه آرتیستا، اینم یه چالش دیگه ایه. من فکر کنم محدودیت‌های من بیشتر شخصی بوده، یعنی مربوط به خودم بوده، شاید مربوط به اجتماع نیست. یکی از مهمتریناش خب تفاوت زبانمون بود و چون من شخصا یه مقدار خجالتی بودم، یعنی هستم، یه مقدار ارتباط برقرار کردم برام سخته، اما تفاوت فرهنگی، زبان و نشناختن محیط جز محدودیت‌های بزرگم بود. داره نه، شیوه کارم تغییر نکرده، شاید موضوعاتی رو که کار میکنم فرق کرده، اما متریال و سبک کارم همونه، چون بعد از گذر زمان شما یه سبک شخصی برای خود داری که هر کسی اونو میبینه میگه این کار فلانیه. من به اون فکر می‌کنم به اون قسمت رسیدم، چون کسایی رو که فیدبک ها که از بقیه میگیرم بهم میگن که من این کارو میبینم حتی اگه تو صفحه تو نباشه میدونستم که کار تو بوده. Yes, it's become better actually. My painting style has changed remarkably because I used to work with details and try to make something, to create something beautiful. But now I'm completely in the other way, and my style has transitioned from the classic painting to the abstract.
بله خیلی تغییر کرد به خاطر اینکه مخاطبام دیفرنت بودن و فکر کردم باید عوضشون کنم و بیشتر قبلا رنگ و روغن کار میکردم و همون نقشه نگاری دوری صفوی و اینجور چیزا تو اون هیته بودم، ولی وقتی اومدم اینجا بیشتر کردم ابسترکت تور شد بیشتر، دکوراتیو تور شد بیشتر و فرم یک کمی از نه فرم نه میتونم بگم رنگ ها و اینا رو بیشتر آوردم از ایران به اینجا به اضافه چیزایی که از محیط اینجا گرفتم، اینا رو با هم مخلوطشون کردم تا یه آرتی بر خودم درست کنم. بعضی وقتا آرتو میکنم به خاطر اینکه ساپورت مالی بگیرم و به خاطر همون مجبور میشم اون چیزی رو درست کنم که مخاطبم دوست داره، ولی اون وقتی که اون چیزی رو میکشم که خودم دوست دارم بعضی وقتا فکر میکنم شاید زمان میخواد تا مخاطبم کار منو دوست داشته باشه. Yes, if you want to earn money from your art, you have to do that, because when the client comes and asks you something which is completely irrelevant to your style, so you have to do whatever the client wants you. نه من اینو نمیپسندم، ترجیح میدم که این کارو نکنم، چون فکر میکنم که هر کسی هر سبکی رو که داره مخاطبای خودش رو بعد یه مدت پیدا میکنه. من ترجیح میدم این کار نکنم. همیشه دلم خواسته که اون چیزی رو که هستم بقیه قبول کنن، نه اون چیزی رو که اونا دوست دارن من باشم. تونستنش رو واقعا نمیتونم بگم، ولی تلاشمو کردم که این کار رو انجام بدم. فکر می‌کنم این نمایشگاهی که الان برپا شده یه نمونه خوبیه برای اینکه من الان تونستم خشم، ناراحتیام و مشکلاتی قسمت دارک درونیمو راحت‌تر نشون بدم توی این نمایشگاه. آره فکر کنم که اینطوری بوده. I'm actually trying hard to do that. I think living in Saskatoon has given me this assertiveness to be completely myself and divulge my emotion without considering others' judgment. I'm trying to be completely myself and doing whatever I want through my art. 100% میتونم هم با رنگ ها هم با فرم ها، شکل ها و اون چیزی که تو قلبمه و بیارم بیرون. دوست دارم که انقدر زمان داشته باشم و انقدر فری باشم که فقط بشینم توی اتاق و نقاشی بکشم و خودم غرق در نقاشی بکنم. خب طبیعتا هر کسی دوست داره توی کارش پیشرفت کنه. منم همینطور دوست دارم که تو جامعه هنری شناخته بشم در واقع و منو همونجوری که هستم بپذیرن و بتونم سبک خودم رو، مدل کار خودم رو و اون چیزی که هستم نشون بدم و توی فرهنگ این کشورم منو بپذیرن. Okay, as emerging immigrant women artists, what are your aspirations for the future? Okay. First of all, I'll be quite upset if I have to accept this title. I think all of us as human beings are kind of immigrant in this world, on the earth. So I'm thinking, have we ever been steady since like Stone Age? We are always moving around, so we are all immigrants.
So when you attribute this title to someone, you're implicitly reminding that person that here is not your country, here is not your home, you're a guest here. Be careful. It's my impression from this title. So I don't like it. And the second part is when you say immigrant woman. I think when you're doing art, gender doesn't matter. So it's not important if you are woman or man or whatever, you are doing art. And I wish to see that time that people, or I could say that my art reached to that point that people see my art without any categorization, and then I can be completely free in art.